قبل از اینکه به معرفی مهمان ایمانمون که البته مطمئنن همه باهاشون آشنا هستیم برسیم، فقط اعلامی دارم برای برنامه ماه آینده که در روز جمعه 14 نوامبر برگزار میشه و عنوانش هست نگاهی به طنز معاصر و مهمانمان هم آقای محمد اسماعیلی هستن. بنابراین برنامه میتونید تقویمتون رو علامت بزنید برای ماه دیگه 14 نوامبر. اما مهمانمون خانم اکرم پدرامیا که از همشهریان خوب ما هستن و الان 15-16 سالیه که در این شهر یا در کانادا بهتر بگم که آمد شدن و با اینکه همه میشناسیمشون ولی طبق روال خودمون یه معرفی کوتاهی از ایشون خدمت رو ارائه میدم و دیگه مطالب بیشتر رو خود ایشون حتما با شما در میان میذارن. و ضمناً در پایان کتاب خونیشون ما شما فرصت داریم که کتاب هایی رو که البته باید اعلام کنم حتما خودتون هم دیدیم که هم لولیتا و هم سایر کتاب های ایشون بیرون در معرض فروش هست و بعد هم ایشون تشریف خواهند داشت برای مدتی که احیانا اگر دوستانی که کتاب رو خریدن و نتونستن ایشون امضا کنن میتونن که هم یک گفتی با ایشون داشته باشن و هم که کتابشون رو برای امضا بدن بشون. خانم اکرم پدرامنیا دانش آموخته پزشکی دانشگاه علوم پزشکی ایران هستن و همینطور مدیریت پژوهش پزشکی دانشگاه مک‌مستر کانادا. از خانم پدرامنیا تا کنون جستارهای زیادی در زمینه‌های ادبی، اجتماعی و پزشکی در نشریه‌ها، رسانه‌ها و سایت‌های اینترنتی داخل و خارج از کشور منتشر شده. کتاب‌هایی که تا کنون از ایشون منتشر شدن دو رمان هستن، نفیر کبیر و زیگورات از نشر قطره و آخرین کتابشون هم در همین روزها از نشر نگاه توسط نشر نگاه چاپ شده به اسم زمستان تپه‌های سوما که حتما خودشون توضیح بیشتری در این مورد میدن و اینم که خیلی از دوستان منتظر این کتاب هستن. زنن ایشون رمان‌های گیلگمش، لطیف از شب و لولیتا آخرینش رو ترجمه کردن، کارهای ترجمه ایشونه و همینطور دو اثر پژوهشی به اسم روانشناسی خواندن و ترویج کتابخوانی و روانشناسی نوجوان در توسط نشر قطره چاپ شده. ضمناً ترجمه دو کتاب کودک از رابرت مانش رو بعد نیز ترجمه اثری از نوام چامسکی رو توی خبرده خودشون دارن. من دیگه معرفی بیشتر کتاب و توضیح بیشتر در مورد کتاب لولیتا رو که به حال اثر مطرحیه و همیشه بحث برانگیز بوده به عهده خود ایشون میذارم و ازشون درخواست میکنم که تشریف بیارن در خدمتشون باشید. پادشاهی کنار دریا دخترکی میزیست که شاید شنیده باشید نامش را، آنابل لی. و این دخترک چیزی در سر نداشت جز این که عاشق من باشد و معشوقم. من کودکی بودم و اونیز کودکی در آن قلمروی پادشاهی کنار دریا، اما با عشقی عاشق هم بودیم که بیش از عشق بود، من و نازنین آنابل بی، با عشقی که فرشته های باردار بهشت به من و او قبطه می خوردند. و از این رو مدت ها پیش در آن قلمروی پادشاهی کنار دریا از ابری بادی وزید و لرزاند آنابل بی زیبای مرا. چون خویشاوند نجیب زاده او آمد او را از من رو بود تا در کاخی زندانیش کند در آن قلمروی پادشاهی کنار دریا. فرشته های بهشت که بسا کمتر از ما شاد بودند به من و او حسودیشان شد. بله، سببش همین بود. همه مردان هم می دانند
در آن قلمروی پادشاهی کنار دریا. آن بادی که از ابر شب وزید لرزاند و میراند آنابلی زیبای مرا. اما عشق ما بارها استوارتر بود از عشقانها که بزرگتر از ما بودند، آنها که داناتر از ما بودند. نه، حتی فرشته های بهشت برین و دیو های دوزخ زیرین نمی توانند بگسلند روح مرا از روح زیبای آنابلی، چرا که ماه نمی تابد مگر مرا ببرد به رویای او زیبا آنابلی، و ستاره ها نمی دمند مگر نشانم دهند چشم های روشن او زیبا آنابلی، و چنین همه شب هنگام می چرخم رو به او، رو به عزیزم، دلبرم، عمرم، نازنینم، نازنین خفته در گورم، در کنار دریا، گوری در کنار خروشان دریا. با سلام خدمت همه شما عزیزان و سپاس از این که عصر جمعه پیش از تعطیلات چند روزه آخر هفته رو به ادبیات اختصاص دادین و تشریف آوردین، خیلی ممنونم. و همچنین با سپاس از شما خانم سفیدی ارزنده از معرفی خیلی مفصلتون، خیلی متشکر. برحال شاید بشه اینجوری توجیه کرد که یا توضیح داد که در این روزها و حتی سالها و ماهایی که خبرهای بعد از هر گوشه به کنار میرسه، با ادبیات میشه به نوعی تحمل رو بالا برد و تونست سر پامون. با این همه باز هم ممنونم که تشریف آوردین، خیلی سپاسگزارم. این شعری که براتون خوندم از ادگار آلن پو، شاعر و نویسنده آمریکاییه که در وصف آنابلی خودش سروده. اما نابوکوف این شعر رو پایه داستانش قرار میده و داستان رو بر اساس این میسازه و بالا میبره. آنقدر به این شعر تکیه میزنه، یعنی میشه گفت تو بسترش روان میکنه، که حتی تا پیش از این که داستان چاپ بشه قرار بوده که اسم کتاب باشه در قلمروی پادشاهی کنار دریا، تا بعد که شاید چند خیلی کم پیش از چاپ میشه لولیتا. داستان به این ترتیبه که پروفسور 37 ساله‌ای داستان رو در زندان به شکل اعترافنامه برای هیئت منصفه زندان می نویسه. پروفسوری که درست عین شعر ادگار آلن پو در سن 15 سالگی، زمانی که کودکی بیش نبوده، عاشق دخترکی میشه به نام آنابلی در ریوریای فرانسه، جنوب فرانسه، و متاسفانه این عشق که ناگهانی بزرگ میشه و رشد میکنه خیلی کوتاه مدتی دوام نمیاره، چون دخترک در اثر بیماری حسبه آنابلی شخصیت داستان نابوکوف هامبرت به نام هامبرت در اثر حسبه میمیره. اما این عشق میمونه در اون به گونه ای که نابوکوف دیگه ببخشیم هامبرت دیگه نمیتونه عاشق کسانی که از این دایره سنی بالاترن بشه، به همین دلیل یک ازدواج ناموفق داره. تا اینکه 25 سال میگذره از دانشگاه های آمریکا برای یک پروژه تحقیقاتی دعوت میشه به آمریکا. قرار بوده به منزلی بره، منزلی رو از قبل براش تعیین میکنن که در اونجا اتاقی اجاره کنه. در این منزل خانمی به نام خانم شارلوت هیز زندگی میکنه. همینجا بگم که نابوکوف برای هر اسمی که برای توی داستان استفاده میکنه یک دلیلی پشتش داره، یا دلیل معنایی پشتش داره، یا یک اسمی از دنیای بیرون انتخاب میکنه و به شخصیت‌های داستانش میده.
حالا هیز رو هم بعدا متوجه خواهیم شد وقتی داستان رو بخونیم که چرا چنین نامی داده به ایشون. شارلوت هیز کسی بوده که این قرار بوده بره به خونش، من بعدا براتون اون بخش از داستان رو خواهم خون، که در این خونه دخترکی داره که این مادر لو صداش میکنه، در حالی که اسمش دلورسه و دالی صداش میکنن و هامبرت اسم او را لولیتا میذاره. اینجا به بعد میخوام براتون در مورد یک موضوع دیگری صحبت کنم، اینکه چرا لولیتا رو چطور شد شروع کردم ترجمهش رو و چگونگی چاپش. حالا یه مختصری شنیدین، یک کمی بیشتر خواهم گفت و اینکه به کجا رسیده و سپس در مورد موضوع بسیار مهم یعنی سانسور. یک روز شاید 6 یا 7 سال پیش برای پروژه تحقیقاتی برای نوشتن رمان زیگورات به رفرنس لایبرری رفتم، یک سری کتاب ها رو از توی قفسه ها که لازم داشتم کشیدم بیرون و آوردم گذاشتم روی میزی، شروع کردم به خوندن. چشمم افتاد به لولیتا که یکی دیگر اونجا گذاشته بود و رفته بود و شاید بیش از 90% زمانی رو گذاشته بودم برای بررسی آثاری که لازم داشتم ازشون نوت بردارم به خواندن لولیتا گذروندم و وقتی از در لایبرری می اومدم بیرون کتابخونه، این سوال در ذهنم جرقه زد که چرا ما تا الان ترجمه دقیقی از لولیتا نداریم. همینجا من پیش از این که سوالی ایجاد بشه بگم که من برای آقای ذبیح الله منصوری احترام بسیار زیادی قائلم، هیچ کس نمیتونه زحمات ایشون رو نادیده بگیره، اما به اعتراف خودش این اثر رو ترجمه نکرده بلکه بازنویسی کرده. پس من میتونم بگم که این ترجمه از این اثر ترجمه‌ای نداشتیم. اون موقع این سوال برای من مطرح شد و بعد روزمرگی ها و برنامه هایی که در پیش داشتم سبب شد که این جرقه بره زیر خاکستر، تا اینکه بعد از اینکه لطیف از شب اسکات فیتزجرالد ترجمه و چاپ شد، سوال از طرف دوستان و دانشجویان رسید که پس ما چی؟ چطور میتونیم لولیتا رو بخونیم؟ لولیتا رو کی میتونه به ما برسونه؟ ترجمه فارسی لولیتا رو در سر ندارید ترجمهش بکنید؟ حالا هر کی به شکل خودش سوال رو میپرسید و اون خاکسترها رو آرام آرام پس میزدند و میدیدم که به جز من کسان دیگه هم مشتاق داشتن فارسی لولیتا هستند. شروع کردم ترجمه رو با این تصور که کجا چاپ خواهد شد. فکر کردم خب بله، بیگمان این نمیتونه بدون تیغ سانسور تو ایران اگر چاپ بشه چاپ بشه. امتحان نکردیم ولی تردیدی نیست که تیغ سانسور به تنش میخورد، شاید هم حتی چاپ نمیشد. بنابراین فکر چاپ در ایران از آغاز به سرم نزد. گفتم دنیای مجازی رو داریم، با دو نشریه آنلاین پرخواننده تماس گرفتم. خانم نسرین الماسی عزیز نشریه شهروند در تورنتو و آقای امیر حسین شرابیانی گرامی مدیر نشریه ادبی یا وبسایت ادبی دوشنبه، هر دو با آغوش باز پذیرفتند. بسیار خوشحال کننده بود. ترجمه هفتگی به صورت پاورقی رو مقداری من جلوتر بودم همیشه میفرستادم و پنجشنبه ها توضیح میشد و دلگرمی های زیادی از طرف خواننده ها میرسید، پیام هایی که شادیاور بود و به ادامه دلگرمم میکرد. کار که به یه جایی رسید، شاید همون آغاز، از ناشرهای مختلف پیام میرسید که ما میتونیم کتاب رو چاپ بکنیم، نشری آنلاین رو دست نگه داریم. اما نشر زریا، مدیر نشر زریا آقای منوچهر فرادیس گفتند که شما میتونین به چاپ آنلاینش ادامه بدید، ما همزمان کار چاپش رو در افغانستان انجام میدیم، که خبر بسیار خوبی بود. که خبر داریم دیگه، کتاب در افغانستان چاپ شد، راهش رو به ایران پیدا کرد، وارد ایران شد. الان طیف وسیع از ناشران و نویسندگان و مترجم ها و خواننده ها و توده ها
خبر میرسه از طرفشون به من که کتاب به شکلهای مختلف داره چاپ میشه. چاپ که نه، آفست میشه، کپی میشه و جلد سخت میاد بیرون. برای من یک جلد سختش رو فرستادن، جلد نرم میاد بیرون، به شکلهای مختلف داره چاپ میشه و روزانه پیامهایی که ما کتاب رو گرفتیم، میخونیم، خوندیم و این سوال رو مطرح میکنه که پس با سانسور چه میشه کرد؟ وقتی که دو گروه از انسان‌ها در برابر سانسور باید تصمیم بگیرند، یکی نویسنده ها، یکی مترجمه. نویسنده بیگمان آزاده که تصمیم بگیره که کتابش یک خط، یک صفحه، یک فصل یا صد صفحه ازش سانسور بشه، ولی هنوز بخواد کتابش چاپ بشه. تایید کردن و نکردنش با من نیست، اون اختیار با خود اوست. اما مترجم تا کجا حق داره؟ برخی معتقدند که مترجم باید تن بده به سانسور، وگرنه اثر وارد ایران نمیشه. باید دست کم تا جایی که میشه سانسور رو به شیوه دور بزنه و بذاره کتاب چاپ بشه. بعضی ها معتقدند مترجم هیچ حقی نداره، به دلیل اینکه یکی از اصولی ترین کاری که مترجم باید بکنه اینه که امانتداری بکنه. از سوی دیگر گوته میگه که ادبیات کشوری که درهاش رو به سوی ادبیات و زبان کشورهای دیگه میبنده فرسوده میشه و رفته رفته انرژی و نیروها و اندوخته هاش ته میره. به زبان دیگر برای یک زبان به باز بودن در اون زبان به روی ادبیات زبانهای دیگر و تولیدات زبانهای دیگر بستگی داره. و اگر زبانی درها رو ببنده، بی تردید من هم موافقم با گوته که میتونه فرسوده بشه. پس چه باید کرد؟ شاید میشه گفت ترجمه لولیتا، تجربه ترجمه لولیتا تجربه بسیار خوبیه. راهی است که ما نادانسته ولی اومدیم جلو و این تجربه رو کردیم و دیدیم که میتونه یک اثر بدون سانسور به دست خواننده ها برسه. خوشبختانه در افغانستان هیچ گونه سانسوری نیست. داستان لولیتا داستانی است که همونطور که گفتم پروفسوری 38 ساله داره برای هیئت منصفه دادگاه تعریف میکنه و این داستان ویژگی های خاص خودش رو داره. از نظر به نوعی میشه گفت یک تراژدی طنزآلوده که بیشباهت به تراژدی های شکسپیر نیست. با شخصیت اول داستان که داستان به شیوه که اون تعریف میکنه و اینکه تمام شخصیت ها توی داستان میمیرند و مرگ همه اینها بی ربط به راوی داستان نیست. این باز از شباهت هایی که به تراژدی های شکسپیر داره. و از سوی دیگر به نظر من گریزهایی که ناباکوف میزنه به ادبیات قرون پیشین، به ادبیات، به افسانه هایی که در یونان گذشته بوده و آثار بسیار زیادی حتی از قرون وسطا تا امروز، این اثر رو شبیه تا اندازی به اولیس جویس میکنه، لولیتا رو، که فکر میکنم از دلایل شاهکار شدن لولیتا همین ها باشند. یکی از دلایلش. الان براتون بخشی از لولیتا رو میخونم، همون بخشی که گفتم خدمتتون پروفسور میاد به آمریکا و میرسه دم در خونه خانم شارلوت هیز، در میزنه. پیش خدمت سیاه‌پوستی در را به رویم باز کرد و مرا روی موکت پشت در چشم به راه گذاشت و خودش تون به سمت آشپزخانه
و غذایی که داشت میسوخت و به یقین نباید میسوخت دارید. جلوی راهروی ورودی زنگوله های از نوع ماسک های چوبی چشم سفید مکزیکی آویزان بود و کپی ملال‌آوری از آرلی زین نقاشی ون گوگ که معمولاً طبقه متوسط مثلاً هنردوست به دیوار خانهشان می‌زدند. سمت راست در این نیمه باز بود و گوشی از اتاق نشیمن چند تا خرت و پرت مکزیکی دیگر و مبلی با پارچه مبلی راه راه دیده می شود. وقتی به توپ تنیس خاکستری روی قفسه چوبی خیره شدم و پیشانیم را پاک کردم و تازه فهمیدم که چه عرقی روی پوستم نشسته و چقدر بیرون گرم بوده، از بالای راه پله ته راه رو صدای بم خانم هز که به نردهاتی که داده بود بلند شد. با لحنی ملیح پرسید: آقای هامبرت؟ کمی خاکستر سیگارش هم روی زمین ریخت. سپس از پله‌ها پایین آمد. صورتش بیشتر چهار گوش بود تا گرد. دمپایی و شلوار راحتی زرشکی و بلوز ابریشمی زردی پوشیده بود و همچنان با انگشت اشاره به سیگارش ضربه می‌زد. خیلی خوب متوجه شدم که اگر به هر علت پیشبینی ناپذیری مستأجر او بشوم، بنابر آن چیزی که در ذهنش از مستأجر دارد، هر کاری را با روش خاص خودش با من خواهد کرد و من دوباره درگیر یکی از آن روابط عاشقانه ملال‌آوری خواهم شد که همه زیر و بمش را خوب می‌شناسم. اما شک نداشتم که در آنجا نمی‌مانم. بی‌تردید نمی‌توانستم در آن نمونه از خانه‌هایی که روی هر صندلی‌شان مجله‌های چرک مرده ریخته و در آنها نوعی پیوند ناخوشایند میان کمدی مثلا مبلمان مدرن کارا با تراژدی صندلی‌های جنبان زهبار در رفته و چراغ‌های رومیزی لکنته و لام سوخته برقرار است خوشحال باشم. پس از آن مرا به طبقه بالا برد تا به اصطلاح اتاقم را نشانم دهد. چون فکر میکردم که بیچون و چرا آن را رد میکنم، به آن نگاهی گذرا انداختم. با این همه بالای تخت خوابم تصویر سونات کرویتسر از رنبرنر را تشخیص دادم. خانم هیز این اتاق خدمتکار را نیمه آپارتمان نامید. محکم به خودم گفتم هرچی زودتر باید از اینجا بروم. گرچه به ظاهر وانمود کردم که به ازای پول کمی که میزبان پرتمنایم برای غذا و سخت میخواهد، این اتاق نفس مزخرف در خور تأمل است. به هر حال ادب آموخته در کشورهای جهان کهن وادارم میکرد که تا پایان این آزمون دشوار بروم. از آنجا به سمت راست خانه رفتیم. به قول او به سمت اتاقهای من و لو. خیال کردم لو همان خدمتکار است و این پناهجوی دلجوی، این مرد مشکل پسند، وقتی افتخار دیدن تنها دستشویی خانه نصیبش شد نتوانست نفرتش را بروز ندهد. فضای دراز کوچکی میان راهرو و اتاق لو با چیزهای مبهم خیسی که روی وار آبان آویزان بودند و مویی که کف وان به شکل علامت سوال افتاده بود و آنطور که انتظار می رفت مار پلاستیکی چنبر زده ای هم جلوی وان بود و همجور با آن موکت صورتی نرمی که سر توالت را می پوشاند. خانم دستش را لحظی روی آستینم گذاشت و اشتیاق نیمه آشکاری را که می شود زیاده روی در بیخیالی نامی با شرم و اندوه ترکیب کرد و گفت: احساس می کنم خیلی خوشت نیامد. چنان که باعث شد شیوه سرد انتخاب واژه هایش مثل لحن سخنرانی پروفسورها غیر طبیعی جبه کند. قبول دارم که خونه چندان مرتبی نیست. گوش محکوم به شنیدنم همچنان می شنید. اما قول میدم که اینجا راحت باشی. خیلی راحت. واقعا راحت. داشت به لبهایم نگاه میکرد. حالا بریم باغ رو نشونت بدم. این جمله را با نشاطی بیشتر و لحنی گیراتر گفت. با بیمیلی دوباره دنبالش به راه افتادم.
از پله‌ها پایین آمدیم و از میان آشپزخانه ته راهروی سمت راست خانه، همان سمت نهارخوری و سالن پذیرایی گذشتیم. پیش خدمت سیاه‌پوست و کم و بیش جوان و چاق هنوز توی آشپزخانه بود. ما را که دید، کیف سیاه براق و بزرگش را از روی دستگیری دری که به ایوان پشتی باز می شد برداشت و گفت: خانم هیز، من دیگه میرم. خانم هیز آهی کشید و جواب داد: باشه لوئیس، روز جمعه برنامه‌ت رو روشن می کنم. سپس از انباری کوچکی گذشتیم و به اتاق نهارخوری که درست موازی اتاق پذیرایی بود و پیشتر خوبی‌هایش را گفتم وارد شدیم. روی زمین نگاهم به جوراب سفیدی افتاد. خانم هیز با غوری سرزنش‌آمیز خم شد، آن را برداشت و توی کمد انباری پرت کرد. به میز چوبی و سبد میوه روی آن که فقط هسته خیس آلویی میانش بود نگاهی تند انداختیم و گذشتیم. دستم را توی جیبم فرو بردم و کورمال برنامه زمانی قطارها را بیرون کشیدم و خیلی تند به ساعت حرکت اولین قطار نگاه کردم. هنوز توی سالن نهارخوری پشت سر خانم هیز می رفتم که ناگهان گلخانه‌اش نمایان شد. راه نمایم داد زد: این هم مهتابی. و سپس ناهنگام امواج دریایی آبی در دلم خروشید و از روی موکتی زیر رودخانه خورشید دخترک نیمه برهنه‌ای برای روی زانوهایش جا به جا شد. عشق ریبریاییم بود که از بالای عینک آفتابیش دقیق به من نگاه میکرد. خودش بود، همان کودک با همان شانه‌های ظریف عسلی رنگ، همان پشت ابریشمی خمش‌پذیر برهنه و همان سر پر از موی شاه بگوتی رنگ. دور سینه‌اش دستمال سیاه خارخاری گره زده بود و پشت آن پستان‌های تازه جوان زده ای را که در روز جاودانی نوازششان کرده بودم از چشم سال خورده چهرم پنهان می کرد، اما نه از چشم حافظه جوانم. و من مثل دایه شازده کوچولوی افسانه‌ای که گم شده، دزدیده شده و در لباس‌های ژنده کهنه پیدا شده، اما تن برهنش از پس این پاره‌ها به شاه و سگ‌های شکاریش لبخند می‌زند، او را از روی خال قهوه‌ای تیره روی پهلویش شناختم. با شگفتی و شادمانی شاه در تمنای لذت شیپورها جارزنان دایم است. دوباره شکم درون کشیده زیبایش را دیدم و لب و لوچه آویزانم لحظه نخست روی آن مکس کرد و سپس روی آن با سر کودکانه‌ای که در آن واپس روز جاودانه لعنتی پشت صخره‌های صورتی بر جای دندانه‌های به جا مانده از کش شردش بوسه زده بودم. آن 25 سالی که پس از آن زندگی کرده بودم تا اندازه یک نقطه تپنده کاهش یافت و ناپدید شد. احساس می‌کنم شرح دقیق آن جرقه، آن لرز، آن فشار ناشی از هیجان شناخته او سخت‌ترین کار ممکن است. در همان یک لحظه درخشان که نگاهم روی کودک زانو زده لغزید، چشمهایش پشت آن عینک آفتابی سیاه چشمک زد. خانم دکتر کوچکی که قرار بود همه دردهایم را درمان کند. و من در لباس مبدل بزرگ سالان از کنار او گذشتم. مکنده روح هم هر ذره از زیبایی درخشان او را مکید. همه ذره‌هایی را که در همان آن با ذره زیبای عروس مردم سنجیدم. دمی بعد او، البته این یکی تازه، لولیتای من، الگوی اولیش را کاملا در سایه بود. همه آن چیزی که میخواهم روی آن تأکید کنم این است که کشف او پیامد ویرانگر آن روزهای عذاب‌آور گذشته در آن قلم روی شاهزادگیم در کنار دریا بود. هر حادثه بین این دو حادثه فقط زنجیری از پای ریزی های اشتباه احمقانه و کورکورانه از لذت بود. شباهت ها آنقدر بود که دو نفر یکی شدند. این را هم بگویم که به هیچ روی دچار توهم نیستم. با
قاضی هایم همین را اینها را بازی مرد دیوانی در نمایش احمقانه برداشت خواهند کرد. مردی با علاقه نفرت انگیز به میوه سبز. مهم نیست. دیگر برایم هیچ اهمیتی ندارد. فقط می دانم وقتی که من و زن هیز از پله های حیات پایین می رفتیم و وارد باغ نفسگیرش می شدیم، زانوهایم مثل عکسی روی آب می لرزید و لبهایم مثل ماسه ها بودند. و خانم هیز گفت: او لوی من است و این گل من. گفتم: بله، بله، چه زیبا، چه زیبا، چه زیبا. داستان لولیتا داستان سفره. سفر پروفسور از اروپا و آمریکا، سفر پروفسور یا هامبرت با لولیتا دو بار در سراسر آمریکا برای فرار از قانون، و سپس سفر هامبرت باز دو بار در جستجوی لولیتای فرار کرده یا گم شده. و در ضمن سفر درونی راوی داستان همزمان برای ما تعریف میشه. امیدوارم از خوندنش لذت ببرید. احساس همین بود که توی این ترجمه در واقع مترجم با توجه به توانایی های خودش و با توجه به ساختار محکم فکری و شاید ایدئولوژیکی که از اون برخورداره از نویسنده فراتر رفته، به این معنی که ضعفایی رو که در این اثر وجود داشت این رو پوشونده و جبران کرده و حتی از در بخش بسیار زیادی از این از زیبایی های خود زبان فارسی بهره گرفته. حالا پاسخ سوالی که من داشتم، خواستم ببینم که آیا واقعا این ترجمه یعنی 100% به قول خود شما بدون سانسور بوده، یعنی منظور نه که سانسور به این معنی که آیا مترجم بر شانه نویسنده متوسط ایستاده یا اینکه فراتر از اون رفته. احساس خود من این بوده که با توجه به توانایی‌های بالاتری که مترجم داشته بر ضعف‌هایی که در نثر بوده غلبه کرده. خوشحال میشم که این توضیح. ممنونم از سوالتون. قسمت اول سوالتون، در ادبیات هم بر شانه‌های همدیگر سوار شدن مرسومه، وجود داره. به نظر من و به نظر بسیاری از اهل ادب و منتقدین، نابوکوف در این اثر از قلم بسیار شیوا و یک شعرگونه استفاده کرده و توانایی‌هاش کم نبوده، که من امیدوارم که این توانایی‌ها رو و اون زیبایی قلم رو تونستم به فارسی برگردونم. این به طور خلاصه پاسخ شما. اگر این کار رو کردم، به نظرم خودم به خودم میبالم، برای اینکه اثر بسیار زیباست. در انگلیسی هم از یک قنای ادبی قلمی بسیار شعرگونه جایی هست که شما میبینی واژه ها رو پشت سر هم ردیف میکنه با یک حرف، همه مثل هم دیگه، و جمله ساختار خیلی زیبایی میگیره. از این نظر زیبایی های زبان ها متفاوت هم. بله، زبان فارسی یک مقداری میشه گفت زبان شعر و در شعر زبان زیبایی گیره، اما زبان نابوکوف بسیار زیباست در این شعر، در این اثر. و من معتقد نیستم اثر متوسطه، به این دلیل که به بسیاری از آثار دیگر قبل از خودش اونها رو گاهی در یک جمله
اشاره میکنه، اشاره وار میاره و شما میبینید که پشت این اثر چه علمی، چه دانشی، چه سوادی خوابیده. مطمئنم با خوندنش نظرتون عوض خواهد شد نسبت به متوسط بودن این اثر. چرا لولیتا مشهور شده اشاره کردیم که همون شبیه آلیس بودنش، نثر زیباش، چه دلیل دیگه داره که اینقدر مشهور شده؟ ضمن اینکه من میبینم خیلی ها که میخونن، یکیش خودم، عصبانی میشه از اون قهرمان داستان که فکر میکنه یه آدم پدوفیل و برای چی شما اینقدر باید مثلا راجبش حرف زده بشه و چه نکته مثبت ممکنه توی این باشه که مثلا باید هم مشهور بشه؟ من خواستم ولی علاقمند بودید ادامه بدید. بله حتما همینطور. این دلیل محکم این پشت شاهکار بودنش. شخصیتی میآفرینه که شما ضمن اینکه با بیزاری بهش نگاه میکنید، یک ضد قهرمان، ولی میخواین برین جلو داستان رو و تا پایان بدونید. به نظر من این یکی از دلایلیه که باز یکی از دلایلی که میشه اضافه کردیم که چرا این اثر باقی موند و ماندگار شد و به این زودی جزو آثار کلاسیک قرن بیستم شد. شما فرمودید که افغانستان سانسور نیست، که خیلی باعث تعجبه در یک کشوری که به اصطلاح طالبان قبل از اون مجاهدین مختلف درش بودن و عرض کنم که مسلح بودن و با توجه به این که به طور کلی سطح باسوادان خیلی پایین هستش و خواننده کتاب قاعدتاً نباید از ایران که نسبت درصد بیشتر باشه، چطور شده که در این کشور سانسور نیست و در کشور ما همیشه بوده و الان هم به شدت برقراره؟ یه مطلب هستم. مطلب دوم چیز خیلی مهمی است که در مورد این کتاب اتفاق افتاده و حضرت علی به هر علتی نخواهید قانون که این کتاب فیلم شده. بله، خبر دارم. بله، به صورت میدونم جناب میتونید، ولی منظورم که ممکنه همه نبینن. بله. اصلا فیلم شده و در این فیلم بدم با توجه به قدرتی که در مرحله هفتم هستش به اصطلاح در ظرف دو ساعت یا دو ساعت نیم این کتاب موضوعش خیلی خیلی مشخص و واضح چیز شده و من تا وجود یادم هستش به اصطلاح این دخترخانی که از اگر تولیو لیتا و عرض کنم یک چیز رو خیلی شخصیت‌های به جایی براش کارگردان انتخاب کرده و خیلی هم فیلم خوبی هست. خواهی عزیزم که من هم بشه. خواهش میکنم. ممنونم از سوالاتون. در مورد سوال اول شما، واقعیت همینه. در افغانستان الان در حال حاضر هیچ گونه سانسوری نیست. هیچ اداری نظارت نمی‌کنه. و در این مصاحبه‌ای که با ناشر من و چند نفر دیگه کرد بی بی سی افغانستان، همچنین با وزیر فرهنگ افغانستان، ایشون به صراحت گفتن که هیچ گونه نظارتی بر چاپ و نوشتار وجود نداره در افغانستان و آزادانه همه چیز چاپ میشه. اما از ما خواستن، یعنی از ناشر، از طراح روی جلد خواست که لطفاً طرحی بزنید که طرح توجه طالبان ها رو جلب نکنه، که وادار نشین کتاب ها رو، ما رو وادار نکنه کتاب ها رو از کتاب خونه ها جمع کنیم. قانون کشور سانسور نداره، اما هنوز طالبان اونجا نقشی داره.
این هم با شماست. در مورد فیلم کوبریک، خب در مورد بزرگی این فیلم ساز که شکی نیست، ولی فیلم نامه رو خود نواکوف می نویسه. اما وقتی فیلم ساخته میشه، خود نواکوف و حتی کوبریک، من میتونم براتون اگر بخواید جاهایی که اینها رو اظهار نظرهایی کردن رو بهتون بگم، کجاست الان در ذهنم ندارم ولی هست آنلاین، هر دو اظهار تأسف میکنند از چگونگی از آب در اومدن فیلم. ظاهرا محدودیت و سانسور خیلی زیاد بوده و نتونستن، با اینکه فیلم نامه همونطور که گفتم خود نواکوف نوشته، نتونستن به اون خوبی در بیارن. غیر از اون که این اثر به نظر من اثری نیست که بتونه فیلم بشه. شما اگر بخونید و مقایسه کنید متوجه خواهید شد که با فیلم فاصله بسیار داره. خیلی از داستان‌ها رو میشه در دو ساعت فیلمشون رو دید، و ولی بسیاری از نویسندگان بعد از اینکه داستانشون فیلم میشه متأثر میشن، چون داستان اون پیامی رو که داستان میتونه داشته باشه، اون ساختاری رو که داستان داره، یک فیلم نامه یا یک فیلم روی صحنه بازیگرها نمیتونن به خوبی بیارنش و به نمایش بذارن. شما عنوان کردید که در افغانستان سانسوری وجود نداره، اما در گفته دیگرتون فرمودید که طالبان یک خیشی سانسوری هست در نشریات افغانستان. حالا به فرض این که من بیدین، من ستیز بردین بخواهم در افغانستان چیزی رو چاپ کنم، آیا اجازه دارم یا نه؟ من این رو امتحان نکردم، اما این جمله‌ای که خدمتون گفتم از زبان وزیر فرهنگ افغانستان گفتم، که گفتم هیچ چیزی محدودیتی نداره. اگر شما چاپ کنید، و ظاهراً اینطوریه، من بر اساس گفته ناشر دارم خدمتون میگم، صدایی نکنه جایی کتابی رو، حتی ضد دین، و کتاب نرفته تو دست اونا. بله، ولی مثل اینکه بوده آثاری که وادار کردن که جمعش میکنند. افغانستان قانونش، تکرار میکنم، سانسور نداره، ولی هنوز موانعی هست. خوشبختانه لولیتا چاپ شد و همونطور که میبینید به فروش میرسه، در کتاب فروشی ها هست و صدایی نداره تا بکنه. بله، شما اینها رو در قبال نشریاتی مثل لولیتا میدونید، اما اگر کسی باشه که بخواهد مسائل را عنوان کنه و نشر کنه در قبال ایدئولوژی که الان حاکم هست بر خود افغانستان یا بر کل دنیا، اینها در افغانستان نمیتونن نشر پیدا کنن. حقیقت اینه که سانسور در تمام جهان وجود داره، حتی در همین قبلش. هنوز خیلی از چیزها به شکلی که در افغانستان هست، در آمریکا هم هست. خیلی از آثار توی مدارس آمریکا، از آثار همینگوی، خود لولیتا، اجازه تدریس ندارند. نه به این دلیل که قانون نمیگذاره، که مردم نمیگذاره. اعتراض میکنند، چرا به بچه های ما باید درس داده بشه؟ خیلی جاها از مدارس برداشته میشه، کلیسا جلوش میسته. بنابراین این چیزی نیست که بگیم در افغانستان امروز هست. ما باید خوشحال باشیم که چنین کشوری در همسایگی ما هست که میتونیم آثارمون رو بفرستیم، چاپ بکنن، در برابر سانسور بایستیم بگونی. حالا همه آثار مسلماً من یقین دارم که اقبال لولیتا رو نخواهند داشت، چون نویسنده شناخته شده بوده، اما خودش فرصت بسیار خوبی به ما داده. برای این چیز فقط مربوط به جهان سوم نیست، در همین قرنش هم من میتونم براتون فاکتور بیارم، فکس بیارم، خیلی زیاد از رمان‌هایی که در آمریکا ممنون تو مدارس خوندن شدن شون. پس بیا جایی را پیدا کنیم تا بتوانیم با هم پرواز کنیم.
این وفاداری به من حالا فرض کنیم وفاداری هست شما سمت میگید باز فکر میکنم از چه زاویه باید باشه قادرتم باشه یا هست یک زاویه درمایه و نگاه به من درمایه ما باشه وفادار باشیم نگاه نمیستن که باشه وفادار باشیم بعد به داستان به روایت به سمت روایت وفادار باشیم روایت در حال چطور شکل گرفته و حرفا روایی چطور زده میشن بعد به ساخت زبان چطور وفادار باشیم ممکنه ما به کلمه ها به واژه ها وفادار باشیم ترجمه های زیادی داریم که خیلی ساده در فرض کنیم انگلیسی ما please رو آخر معمولا استفاده میکنیم در فارسی اول استفاده میکنیم لطفاً رو حالا در همین حد منظورم این حالا بریم این رو گسترش بدیم یک میخوام بدونم نظر شما چیه در مورد ترجمه این شکل های وفاداری و نقطه های وفاداری میزان وفاداری شما آیا ترجمه کاملا وفادار رو انجام دادیم فرض بکنیم جمله های اگر بلند هست همطور که خودتون اشاره کردین زیبایی که از مثلا کلمه های پشت سر هم به اون خواستید وفادار بمونید یا نه به واگردانی به اینکه این جمله این فضاسازی این نمیدونم شخصیت فردازی این حتی پاراگراف بندی در این زبان اینجوری کار کرده حالا در زبان دیگر اینطور دیگر کار خواهد کرد تا بیان پایین تر به مثلا انتخاب واژه ها برسیم که تو مقدمه اشاره کرده اگر روشن هست باشه بله خیلی ممنون سوالتون خیلی روشنه شاید اینجوری بهتر شروع کنم که وقتی مترجم میتونه موفق باشه که به هر دو زبان به یک اندازه تسلط داشته باشه زبان مادریش رو هم خوب بشناسه من شده بارها مثال میزنم براتون که پایان یک جمله رو آوردم آغاز وقتی مخصوصا جمله بلند بوده حتی پایان یک پاراگراف رو آوردم تو میانی پاراگراف و به روانی شرط اول کار روان شدن که شما حس نکنید ترجمه میخونید و این جمله رو بارها شنیدم به خصوص در مورد لولیتا که ما حس نمیکردیم ترجمه میخونید وقتی که کاری رو ترجمه میکنم ضمن وفادار بودن به مطلب اگر جای قلم لازمه که شیوه خاصی داشته باشه ضمن وفاداری به اینا آوردن هر نکته از داستان فارسیش میکنم کاملا فارسی به نکت کلمه به کلمه پی در پی ترجمه کردن هیچ وجه اعتقاد ندارم و خیلی علاقمندم که بخونید و نظرتون رو بشنوم در این مورد اتفاقا خیلی جواب هست که به خصوص توی لولیتا شما باید تغییر بدید باید فارسیش بکنید باید بشکنید بکنید از متن انگلیسی وقتی من چیزی رو ترجمه میکنم دست کم به سه نفر میدم میگم بخون نمیخوام به هم بگی که داستان قشنگ بود یا بد بود ترجمه خوب بود یا بد بود فقط به من بگو بوی ترجمه میدیانم امیدوارم پاسختون رو بدونش بله کاملا من هنوزم هیچ مترجمی نمیتونه با همه وسواسهاش مدعی بشه که من کار رو دقیق بدون اینکه باز بگم بوی ترجمه میده ارائه دادم ولی همین سعیم این بوده خسته نباشید من فقط یه سوال سریع بپرسم خودم توی اینترنت گشتم من خواستم ببینم که تجربه زندگی خود نابوکوف یا چیزی که توی زندگیش اتفاق افتاده رفتی داشته به این کتابی که نوشته چون وقتی یه کتابی انقدر عمیق و قویه من فکر میکنم که شاید یه تأثیری از زندگی اصلی نوشتن خواهش میکنم هر نویسنده وقتی که مینویسه حتما نقش زندگیش محیط زندگیش مطالعاتش خانوادهش نقش دارن اما اینکه نابوکوف چطور این اثر رو شروع کرده به نوشتن از خودش که میپرسن میگه که یک روز من توی فرانسه بوده یک روزنامه محلی میارن این باز میکنه توی روزنامه دیده بوده که یک دانشمندی سعی میکنه یه میمونی رو وادار میکنه بهش یاد بده آموزش میده ماها یا سالها روش کار میکنه که یه نقاشی بکشه و نهایتاً میمون میتونه
پای قفسش رو بکشه. میگه این جرقه‌ای بود برای نوشتن لولیتا. باید بهش فکر کرد. چرا؟ اصلا چی داره میگه نواکف اینجا؟ من خوب فکر کردم به این نتیجه رسیدم که شما میبینین شخصیت داستان با دستای خودش داره زندان رو برای خودش میسازه و میله‌ها رو برای ما تصویر میکنه.